برای یک سرپناه مبلغ $720 یا حدود 50,000 افغانی تمام شد و اگر ضرب کنین ضرب 37 سرپناه میشه مبلغ $26,640 یا 1,851,480 افغانی. شماره دوم مزد کارگر است. دوستان کلانترین مصرف ما را مواد ساختمانی این عمارت ها نه بلکه مزد بیشتر از 150 کارگر تشکیل میداد که برای 31 روز تمام اونا مشغول کار در ساحه بودن تا که این سرپناه ها تکمیل و بنا شدن. حد اوسط مزد کارگرا در طول همین 31 روز برای یک سرپناه مبلغ $780 یا حدود 54,000 افغانی میشه و برای تمام 37 سرپناه مبلغ $28,860